چون که داستانش برام مثلا خیلی هم شاعرانه بود، هم شخصی بود، هم که خیلی در تلاطم بود، مثل یه دریای طوفانی بود توی درونم. ولی هی باش ساختم و هی خرابش کردم، درستش کردم تا ببینم ازش چی در میاد. چون چیزی که آدم زندگیش بکنه یا از خودش بشناسه چیزی نیست که راحت بخواد ازش بگذره. به نظرم حداقل من اینجوری نیستم. واقعا سعی میکنم که تا ته هر چیزی رو تلاشم میکنم که اون آگاهی رو ازش بگیرم، از اون داستانه. من شقایق احمدیانم، نقاش و مجسمه ساز. شمال به دنیا اومدم، مازندران، و اونجا بزرگ شدم. تا 19 سالگیم اونجا بودم. بعدش اومدم تهران. وقتی به دنیا اومدم تو خونه مام بزرگ و با بزرگم تا یه سنیو بودم. یه خونه خیلی بزرگه، پر درختای مختلف، و من کل روزمو داشتم با این درختا و حیوونا و اینا وقتمو میگذروندم و خیلی کیفیت طبیعت برام بالا بود توی زندگیم. یعنی همون نقاشای اولم هم همشون از جنگل و درخت و کلا دنیایی که داشتن خیلی برام عجیب بود. با اینکه مثلا بچه‌ای بودم که خیلی پر جنب و جوش بودم، رفیق بازی می‌کردم، ولی بهترین دوستم همیشه همون نقاشی کشیدنه بود. از آبرنگ شروع کرده بودم، بعد رنگ روغن شروع کردم. بعدش هم که دیگه میرفتم کلاس نقاشی و اینا در کنار درسم. رفتم هنرستان، نقاشی خوندم. همش سرشار از نقاشی بود. تو مسیری که از کودکی ازش عبور کردم، تو محیط امنی نبودم یه موقع‌هایی. ولی خب همون موقعی که مثلا خیلی تنها و درمونده بودم، در واقع خیلی نقاشی کمکم کرد که بخوام خودم رو جمع و جور کنم، مثلا با خودم وقت بگذرونم. یه موقعی میبینی یه تاریکیایی میاد که اصلا تو روشنی خودتو ببینی، و از اونجا شاید این جرقه واسه من بیشتر شد. ولی اینجوری نیست که یه اتفاق بد باعث نقاشی شده باشه. آره، یه کتابی هم نوشتم که اسمش زربانوه، اسم دختر رستم تو شاهنامه، که نماد یه دختر قوی ایرانی بود. من دوست داشتم اون اسم حالا به صورت سمبولیک روی کتاب باشه. زربانو کلا راجع به یه دختریه که تو بچگیش بهش آسیب وارد میشه و کسی میندازتش ته اعماق دریا، و اینا موجودات دریایی هن که زربانو میبینتشون و قراره که حالا اون زخمه رو التیام بده. من احساس میکنم وقتی این کتاب رو نوشتم یه بخشی از درونم رو همراه باش آروم کردم، و در عین حال آدمای زیادی هم اینو تونستن داشته باشن با اون کتابه، که از سختی ها میشه به هنر رسید. اصلا شاید یه موقعی بیشتر کمکت بکنه که خودتو بشناسی. نمیگم که قطعا هیچ آدمی حقش نیست که بهش ظلم بشه، مخصوصا توی کودکی، ولی در نهایت زربانو میرسه به اون داستان خودش که رویاهای شیرین در درون انسان زندگی میکنن، در اعماق درون. خیلی سعی میکنم به آدم‌ها توجه کنم و نقاشی بکشم. خیلی بهشون دقت میکنم، به چیزای ریزی که هست، به تنهاییاشون، به اینکه آدم‌ها به نظر من هر کدوم توی ذهن خودشون دارن زیست میکنن، و این برام جالبه. بیشترین لحظه‌ای که اینو میبینم موقعیه که دارم از یه آدم نقاشی میکشم. اون جادوه خیلی الان برام بزرگ شده، جادویی که نقاشی داره.
اینکه قرار نقاشی منو به کجا ببره، نه حالا چی میخوام بکشم. چون من بهش اعتماد دارم، میدونم جای خوبی میبره. روی نقاشی تقریبا 3 ساله که دارم. یه 3-4 باری پاکش کردم، دوباره کشیدم دیگه. امیدوارم که این فیلم باعث باشه که دیگه این آخرین بارش بشه، تموم شه. داستانش برام هنوز گنگ بود، ولی الان شفافتره. شاید الان بتونم بهتر نقاشیش کنم. بعضی از نقاشی اینجوری که یه ذره زمان میبره تا تموم بشه. الان راضی باهاش بیشتر از قبل؟ نه بیچاره با صورتاشون درست شه. این من علی. این خانم به سریعا خیلی خوشگل بشه. حیفه مشکی اومده رو لبش. بذار قرمزش کنم. قدیما خیلی از رنگ قرمز استفاده میکردم، الان کمتر استفاده میکنم. منظرم خیلی قدرت داره. البته این نقاشی خب خیلی بر من متفاوته یه جورایی. شاید مثلا یه سری نقاشی ها رو توی یه هفته بکشم تموم شه. خیلی هم راضی باشم از انتهای کار. همشون توی دنیا دارن زندگی میکنن، سیر میکنن. اینجوری نیست که حالا یکیش از یه دنیای دیگه بیاد. همشون همدیگر رو میشناسن خوب. کسی هم که اینا رو دنبال بکنه یه جورایی توی اون مسیر قرار میگیره. ولی من معمولا هر چیزی که میکشم و زندگی میکنم. اینجوری نیست که یه چیزی بکشم اصلا نباشم توش. همه چی با دغدغه خودم باشه که بتونم. نقاشی بلای سرم نمیاره. بیشتر بلایی که سرم اومده رو یه جورایی کمک میکنه که به اون آدمایی که اون بلا سرشون اومده کانکت بکنه. چون خیلی طراحی میکنم یه موقعی میشینم و از روی طراحیام 7-8 طراحی با هم یکی میکنم، میشه یه دونه نقاشی. ولی خب خیلی موقع هم اگه سایز بوم و حال و هوام و پالتم میزون باشه، آره هم بداهه خیلی بیشتر حال میده و یه موقعی میبینی اصلا بهترم در اومده. ولی خب مجسمه رو معمولا اتودشو میزنم و یه اسکچ دقیقی داره برای ساختنش. نقاشی مثلا با همه چی تو دنیا فرق داره، ولی خب بقیه‌شون هم انگار بهش کمک میکنن دیگه. مثلا مجسمه و اینا بودنشون از یه جای به بعد احساس کردم ضروری. مجسمه ها اصلا بخشی از نقاشی ها، یعنی انگار از توی دنیای نقاشی ها اومدم بیرون. واسه همین من این دوتا رو خیلی یکی میبینم خودم. حس کردم که شاید این چیزایی که میکشم دلم میخواد ببینمشون، لمسشون کنم و اونجا آوردمشون از توی بوم بیرون. دیگه با علی با هم از همون اول متریالا رو هی شروع کردیم به شناختن و دیگه هی آزمون و خطا کردن و شکست خوردن پشت هم تا در اومد. اینا رو دونه دونه همه رو درست کردیم و بسته به محتوای کاری که دارم انجام میدم انتخاب میکنم هر روز که چی توی کارم باشه. یه جورای انبار کارم دیگه. این پیانو خوبه، پرنده. خب اینا رو انتخاب کردم واسه امروز و یه سری هم که اینجان. اینا کلن قالبای کلی کارامه که ساختمشون به اندازه نیازم. هر کدوم ازشون دوباره قالبا رو پر میکنم. حالا من اینا رو تیکه تیکه درست میکنم بسته به اون چیزی که میخوام بسازم. اینا رو دفرمه به هم مثل یک کلاژه به هم میچسبونمشون.
این قالب ماهی هست. اینجا اگه نگاه کنی چندین تا ازش درست کردم که میخوام با اینا یه لوستر درست کنم. حالا این قالبا رو که ما میسازیم معمولا هم من هم علی از توی این قالبا استفاده میکنیم و اینجوری خیلی ادغام میشه کارمون با هم. ولی جالبه چون هر کدوم یه دیدی داریم و کلا دیگه انگار که یه موجودیه که اضافه میشه به اون دنیاه و زندگیشو میکنه دیگه، حالا بسته به نیاز خودش. کاراکترها از جایی پیدا میشن که وقتی که به دنیا نگاه میکنم، به هر چیزی که توی دنیاه، یه سری اشیا، یه سری فرما، حالا توی حیوانات، اینا برام خیلی جالبه. یه جورایی انگار فرمه میشه دغدغه من و حالا با اون نگاهی که خودم دارم بخوام تغییرشون بدم که بشن موجودات سرزمین من. و جدیتی که خب توی این مجسمه ها هست شاید بیشتر باشه، بیشتر راجع به زندگی حرف میزنه. دوست دارم وقتی که مخاطب به اینا نگاه میکنه درگیر خودش بشه. اون درگیر خودش شدنه برای من مهمتر از همش. این پرنده ها برام بیشتر نماد آزادی رو دارن، نماد رسیدن به آرزوها رو دارن. من همیشه به کسایی که کارامو دوست دارن میگم هر یه دونه از کارام میتونین باهاش یه دونه آرزو بکنین. من مطمئنم که به اون آرزو میرسی. این نوره که خب چند ساله هست، از وقتی که یه ذره احساس کردم همه چی تاریک‌تر شده، اون نوره خیلی اومده. یه ناخودآگاه جمعی هم هست دیگه، میدونی مثلا من فقط من نیستم، یه سری آرتیستن که شاید این مسیر رو الان درش هستن. مثلا یه چلچراغ بزرگ ساخته بودم واسه نمایشگاهم که 3 تا پرنده انسان بودن تلفیق شده با پرنده. تقریبا 5 ماه مثلا روش کار کردم، خیلی ریز. وقتی که تموم شد روشنش کردم، اون شب یکی از قشنگترین شب‌های زندگیم بود. نشستم زیرش فقط کیف کردم، واقعا ساز زدم حتی و خیلی برام قشنگ بود. اون نوره انگار که اصلا قلبمو روشن کرده بود. علی عشقمه، بعدش کسیه که باهاش واقعا هم کار و هم زندگی رو شروع کردم و در واقع بزرگ شدم. من علی قطره هستم. الان چند سالی است که مشغول این کارم و تصمیم گرفتم که یک برند اسباب بازی‌های دستساز درست بکنم و این کار با شقایق فکر میکنم حدود شاید 7-8 سال پیش شروع کردیم. تو این سالا هم مثلا خیلی تغییرات زیادی هم کرده، ولی خیلی برامون مهم بوده اسباب بازی ساختن. کنار هم کار کردن که دیگه راستش ما توی استودیو زندگی میکنیم دیگه، یعنی لحظه‌ای که بیدار میشیم تقریبا توی کاریم، یا اگر که توی کارم نباشیم ناخودآگاه اکثر حرفامون آخرش به کار کردن دوباره میرسه به اون جایی که داریم مثلا راجع به یه کار جدید یا هم کارهایی که میکنیم داریم ایده پردازی میکنیم. یه جوری ما توی اون دنیا زندگی میکنیم. در کنار مجسمه ساختن و نقاشی کردن، آرتوی به نظر من یکی از قشنگترین اتفاقای زندگیمه، به خاطر اینکه وصلم میکنه به اون کودک بازیگوشه. باحال دیگه. نقاشیام شبیه یه تیکه از شعر اخوانه که توش میگه که قصه بیشه بیکران، پشتش کو پایش نهر، قصه دستان گرم دوست در شب سرد شهر.